خب چرا نتورک مارکتینگ؟ اولین موردی که میتونم به شما بگم همین 3 موردی بود که الان راجبش ما صحبت کردیم. از 3 اهرم قدرتمند پول، زمان و تکنولوژی داره استفاده میکنه. شما میتونی حضور فیزیکی نداشته باشی ولی با استفاده از یک گوشی اسمارت فون، یک اینترنت بتونی در هر جا که هستی شبکه فروشتو کنترل کنی. از اهرم زمان داره استفاده میکنه چون شما میتونی با استفاده از اون تیم فروش، شبکه فروشی که داری، حتی شبها که خواب هستی بتونی پول در بیاری و با توجه به سرمایه‌ای که میذاری، اون کالایی که میگیری، اون خدماتی که میگیری، میتونی از اون سرمایه‌ات استفاده بکنی و اون منافع لازم رو به دست بیاری. اما مورد دوم اینه که شما از سیستم‌های باز داری پیروی میکنی در شبکه فروش نتورک مارکتینگ. چرا سیستم‌های باز؟ سیستم‌های باز اصلا چی هستن؟ سیستم‌های باز معمولا شرکت‌های بزرگ و مؤسسات مالی بزرگ هستن که میان از این سیستم پیروی میکنن، یعنی برد خودشون رو در گروه برد شما میذارن. اصطلاحاً بهش میگن وین وین، برد این سیستم. شما اگر برنده بشی و بتونی منافع خوبی رو به دست بیاری، اون شرکت هم میتونه منافع خوبی رو به دست بیاره. برخلاف سیستم‌های بسته معمولاً حول یک نفر میچرخه، حول یک فرد داره دور میزنه، مثل شرکت های کوچیک، مثل مغازه ها، مثل ادارات در واقع که زیر 100 نفر در واقع این بیزینس ها کارمند دارن و پرسنل دارن. همه این افراد دارن کار میکنن که یک نفر به ویژن های خودش دست پیدا بکنه و تارگت های خودش رو بزنه و بتونه به اون مقصد نهایی برسه. همه افراد در واقع برای اون فرد دارن کار میکنن. اینا سیستم های بسته است. معمولا تو سیستم های بسته چشم و همچشمی یا رقابت‌های ناسالم خیلی زیاده، برعکس سیستم‌های باز. شما نگاه کنید 100% قطعاً توی خودتون، توی خانواده خودتون، دور و بر خودتون بپرسید از کسایی که دارن توی اداره کار میکنن، توی یه جایی کارمند هستن، مشغول به کار هستن، دارن فعالیتایی رو انجام میدن، همکارای اونا به اونا کمک نمیکنن در جهت رشد و موفقیت اون فرد. حتی اگر پاش برسه زیرا به اون فردم میزنن که برن جای اونو بگیرن تا بتونن از حقوق بیشتر استفاده بکنن و اون یکی رو کله پاش کنن و خودشون برن به درجه بالاتر برسن. ولی در سیستم های باز اینجوری نیست. شما به همدیگه کمک میکنید. در نتورک مارکتینگ برد شما در گروه برد همکار شماست. برای همین توی اون مسیر دوستا و همکارای خیلی خوبی رو پیدا میکنی، به شما کمک میکنن بدون گرفتن هزینه از شما، میان به شما آموزش های لازم و در جهت فروش به شما یاد میدن، دوره برای شما میذارن، آموزش برای شما میذارن تا شما بتونی یک فروشنده با تجربه بشی، تا هم برای خودت درآمد کسب کنی و هم فروش تو به اون شبکه فروش کمک میکنه تا اونها هم درآمد کسب بکنن. پس یکی دیگه از مزایای در واقع نتورک مارکتینگ ما به شما گفتیم. یکی دیگه از محسنات این سیستم حداقل اون مبلغیه که شما میخوای اون بیزینس رو راه بندازی. شما با مبلغای خیلی کوچیک، اگه تو ایران هستی با مبلغای 500,000 تومان، 1 میلیون تومان، 2 میلیون تومان، شما میتونی وارد یک نتورک مارکتینگ خیلی خوب، یه شبکه فروش تو ایران بشی. اگه خارج از ایران داری زندگی میکنی، از $50 $100 شرکت‌های مختلف شروع میکنن به فعالیت کردن، حالا الا مبالغ بالاتر 1000 2000 تا مبالغ بالاتر. ولی مهم اینه که شما میتونی با حداقل هزینه استارت خودتو بزنی. برای کسایی که سرمایه آنچنانی ندارن ولی دنبال درآمدهای بالا هستن، دنبال موفقیت‌های بیشتر هستن، میتونم بگم نتورک مارکتینگ یکی دیگه از اون بیزینس هاست که میتونه به شما کمک بکنه. شما با یه مبلغ کمی وارد این صنعت میشی و استارت رو میزنی. اگر بخوای همین امروز تصمیم بگیری یک بیزینس سنتی را بندازی، خارج از ایران داری زندگی میکنی، بخوای یه رستوران را بندازی، یه سوپرمارکت بخوای برای خود باز کنی، میدونی چقدر نیاز داری به سرمایه؟ شما مینیمم 40 تا 50 هزار دلار باید پول داشته باشی تا بتونی بیزینس خودتو استارت بزنی. اگر داخل ایران هستی مینیمم 200 میلیون تومان پول میخوای، حتی بری یه بقالی کوچیک بزنی، 2 تا یخچال بگیری بذاری اونجا، 4 تا جنس بگیری بذاری توی مغازت، میبینی که 200 میلیون تومان باید پول اولیه داشته باشی تا بتونی بیزینس خودتو
راه بندازی. ولی توی صنعت نتورک مارکتینگ نیازی به این نداره. اینا همه خوبیایی بود که ما راجع به نتورک مارکتینگ گفتیم، ولی قطعاً بدیایی هم داره. نتورک مارکتینگ به درد همه افراد نمیخوره، چون قطعاً این بیزینس یک شبه پولدار شدن نیست. خیلی از افراد فکر میکنن اگه بیان توی صنعت نتورک مارکتینگ میتونن یک شبه پولدار بشن، ولی کاملا اشتباه میکنن. بیزینس نتورک مارکتینگ بیزینسی که مینیمم بین 3 تا 5 سال شما باید براش زمان بذاری، فعالیت بکنی، بسازی در واقع اون شبکه فروش تو تا بتونی از اون استفاده بکنی. کار هر کسی نیست. شجاعت میخواد شروع کردن و قدم برداشتن در مسیر نتورک مارکتینگ، چون این مسیر بسیار مسیر سختیه، مسیر پربازدهی هست، پرپولی هست، ولی کار هر کسی نیست، چون قطعاً بالا پایینای زیادی شما توی این مسیر داری. چون افرادی که با شما در ارتباطن 1 نفر 2 نفر نیستن، تعداد زیادی رو شما از افراد توی شبکه شما میان قرار میگیرن. باید اونا رو لید کنی، باید هدایت کنی، باید به اونا اطلاعات بدی، باید به اونا دانش بدی، آموزش بدی، باید همه این کارا رو بکنی. ولی کسایی که شجاعت فروش نداشته باشن، شجاعت ارتباط برقرار کردن با افراد رو نداشته باشن، کسایی که در واقع ترسو باشن و از شکست بترسن، قطعاً به دردشون نمیخوره مسیر نتورک مارکتینگ، چون مسیر بسیار پرپیچ و خمیه. من همین لحظه به شما دوست عزیزی که داری این ویدیو رو نگاه میکنی دارم بهت میگم، اگر دنبال اینی که بیای توی یک بستر نتورک مارکتینگ، یک شبکه فروش بیای قرار بگیری و اونجا دنبال این هستی که بعد از 6 ماه، بعد از 5 ماه، بعد از 4 ماه به پول برسی و به پول نمیرسی و فردا دنبال اینی که عدم موفقیت خودتو، عدم مسئولیت پذیری خودتو، عدم پشتکار خودتو که نتونستی تو این بازار پول در بیاری، میخوای بندازی گردن این و اون، میخوای بندازی گردن اون فردی که اومده تو رو به این شبکه معرفی کرده، همین امروز نیا، چون این افراد نام این تجارت رو خراب میکنن. خیلی از افراد هستن میان وارد این بیزینس میشن و وقتی که میبینن نمیتونن، جرأت موفقیت رو ندارن، جرأت فروش رو ندارن، جرأت پولدار شدن رو ندارن، چون پولدار شدن جرأت میخواد، شخصیت میخواد، شهامت میخواد، وجود میخواد، اتیتیود میخواد. پولدار شدن، کسب درآمد، تیم سازی، لیدر سازی، باید پتانسیل های مختلفی رو داشته باشی شما تا بتونی به اون دست پیدا کنی، به اون ثروتی که باید. و شما اینا رو همه رو باید کسب کنی. اینها رو در مسیر موفقیت شما توی صنعت نتورک مارکتینگ شما باید اینا رو کسب کنی و افرادی هستن که به شما این آموزش ها رو میدن، در کنار شما قرار میگیرن، چون گفتم وین وینه، برد این سیستم. پس اینا کنار شما میان و با شما هستن، ولی شما باید این شهامت رو داشته باشی. اگر نداری، اگر نمیتونی توی این بیزینس فکر میکنی از همین الان آدم این کار نیستی، خیلی راحت دارم با شما صحبت میکنم، اگر آدم این کار نیستی، اگر فردا تمام شکستای خودتو میخوای بندازی گردن این و اون و بیای بگی که آقا من بلد بودم، شماها منو آوردین توی این بیزینس و من شکست خوردم، سرمایه‌ام رفت، 1 میلیون تومن پول، 2 میلیون تومن پول گذاشتم و اومدم فلان کالا رو خریدم، به درد من نخورد و من نتونستم مثل شما پولدار بشم، خب قطعاً شما نباید بیای توی این بیزینس، چون نام این صنعت و تجارت رو خرابش میکنی. خیلی از آدم ها هستن که میان توی این صنعت، میان توی این تجارت، بعد از 6 ماه، بعد از 1 سال میبینن که نمیتونن موفق بشن، چون جرأت قبول اینو ندارن که مشکل از خودشون بوده، مشکل از رفتار اونا بوده، مشکل از این بوده که وقت نذاشتن بیان آموزش بپذیرن و یاد بگیرن و برن اینو انتقالش بدن. اون موقع میان طلبکار هم میشن. از کی؟ از برادرش، از پسر خالش، از دختر خالش، از کسی که اومده اینو به این شبکه معرفیش کرده و فردا میاد میشینه میگه من رفتم در فلان نتورک فعالیت کردم و کلاهبرداری بود و پول منو خوردن، پول من از بین رفت. نمیاد هیچ وقت بگه که من نتونستم موفق بشم، من نتونستم بیام فعالیت رو انجام بدم و به اون درآمد به دست پیدا بکنم. و حالا توی این مسیر قطعا ما در ویدیوهای قبلیمون هم راجع به این موضوع زیاد صحبت کردیم. ممکنه شما با شرکت‌هایی هم برخورد بکنی که این شرکت‌ها مشکل داشته باشن، این شرکت‌ها به 1000 تا مشکل و بسته بشن، تعطیل بشن یا کلاهبرداری کنن، هر اتفاقی ممکنه بیفته. اگر شمایی که امروز داری میای میخوای توی بستر نتورک مارکتینگ فعالیت بکنی،
ما قبلا در ویدیوهای اولیه‌مون گفتیم اول تحقیقاتتو بکن، برو اون ویدیوها رو ببین، وقتی که انتخاب کردی این مشخصات و این گزینه‌ها هم که من گفتم و توی خودت چک کن ببین داری. وقتی شروع کردی دیگه ادامه بده، وقتی شروع کردی دیگه پشت کار داشته باش، چون نتورک مارکتینگ بیزینس یک شبه پولدار شدن نیست. قطعا شما میتونی پول خوبی رو کسب کنی، ولی باید شخصیت پولدار شدن رو داشته باشی، شخصیت یک لیدر رو داشته باشی، باید صبر داشته باشی. بیزینس نتورک مارکتینگ بیزینس صبره، مثل یک کشاورز که میاد یک بذری رو میکاره و میشینه پاش، آب میده، کود میده، آفتاب میخوره تا این دونه رشد بکنه و بتونه بزرگ بشه و بعد از اون استفاده بکنه. شما یک کشاورزی، اگر داری میای در صنعت نتورک مارکتینگ باید صبر داشته باشی تا بتونی تو این صنعت موفق باشی. در غیر این صورت به هیچ کجا نخواهی رسید و فقط نام این صنعت رو خراب میکنی و خودت هم به هیچ جا نمیرسی و 4 تا آدم دیگه ای که دوست دارن تو این صنعت موفق باشن و یا احتمالی وجود داره که بتونن موفقیت های خوبی رو به دست بیارن، با برخورد ناصحی تو، با نداشتن علم و آگاهی تو که هیچی راجع به این بازار نمیدونی، این صنعت هم خرابش میکنی. پس خواهش من از شما اینه که اگر داری وارد این صنعت میشی بتونی درست از این صنعت استفاده بکنی و درست اینو انتقال بدی. اگر این کارو بکنی شما با بیزینسی آشنا شدی که از تمام اهرم‌های قدرتمند از سیستم باز داره پیروی میکنه و گرانمایه ترین چیزیه که در دستان شماست و میتونی اونو تبدیلش بکنی به یک گوهر با ارزشمند و اون زندگی رویایی رو که دوست داری برای خودت بسازی. فقط فراموش نکنید شرکتی که دارین انتخاب میکنین خیلی مهمه که با قوانین اون کشوری که دارین توش زندگی میکنین هیچ گونه مغایرتی نداشته باشه تا هیچ گونه مشکلی برای شما به وجود نیاد. حتما اون شرکت باید از نظر اون کشوری که دارین توش زندگی میکنین قانونی باشه و تابع قوانین اون کشور باشه. حالا انتخابش با خود شماست. همه این افراد دارن کار میکنن که یک نفر به ویژن های خودش دست پیدا بکنه. در نتورک مارکتینگ برد شما در گروه برد همکار شماست. شجاعت میخواد شروع کردن و قدم برداشتن در مسیر نتورک مارکتینگ. وقتی شروع کردی دیگه ادامه بده، وقتی شروع کردی دیگه پشت کار داشته باش. حالا انتخابش با خود شماست.